اگر اهدافت رو داری به یک مرتبه خیلی تغییر میدی نسبت به هدف قبلیت، باید برنامه‌ریزی جدید داشته باشی. شما با برنامه قبلی نمیتونی به یک مرتبه هدفی که داشتی و تغییر اساسی بدی بگی من به اونم میرسم. پس من اگر میخوام اهداف خیلی خوبی داشته باشم و بسیار موفق باشم، باید علیرغم قانون جاذبه تلاش بکنم و بسیار کار سخته. دائم در پی رشد من دائم یک انرژی ناخودآگاهی به نام قانون جاذبه وجود داره که جلوی رشد منو هر ثانیه و هر لحظه میگیره. یعنی برنامه من احتمال اینکه به ثمر نرسه و در طول انجام برنامه من هی افت پیدا بکنم، انرژیم بیاد پایین، ناامید بشم، فلان بشم، بهمان بشم، خیلی زیاده. عاقلانه چیه؟ وسط اون مسیر طولانی هی بیام پونس‌های مختلفی بذارم. به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. قانون گلدون در باب نخ و پونزه. بسیار بسیار قانون زیباییه که ما در طبیعت این رو می‌بینیم و می‌خوایم راجع به این موضوع صحبت بکنیم. برای تمام کسانی که انگیزه کافی ندارن و اهدافی ندارن، برنامه‌ای ندارن، زندگیشون در جریان رودخانه جاری و ساری شده، بسیار میتونه مؤثر و مفید باشه. و برای کسانی که هدف دارن، پرتلاشن، میتونه تأییدی باشه، مهر تأییدی باشه و حفظ انرژی باشه پیرامون مسیری که میخوان طی بکنن. ما اگر یک گلدان گل رو که داخلش یک گل بسیار زیبا هستش رو تهیه بکنیم، زمانی که برنامه بزرگ شدن براش داشته باشیم، داخل پرانتز برنامه داشته باشید، برنامه نداشته باشید، گل چیکار میکنه؟ رشد پیدا میکنه. پس این که من برای گل تو گلدونم یه نخ بکشم، یه پونز بزنم، مسیر موفقیتش رو، مسیر رشدش رو، مسیر تکاملش رو مشخص بکنم، میشه زیبا کردن یک گل، میشه هدفمند کردن یک گل. چه گل پونز داشته باشه، نخ داشته باشه. دیدید پونز میزنن، نخ میکشن تا اون مسیر رو گل بیاد طی بکنه جهت رشدش. مخصوصا این گلا رو خیلی این کارو باش میکنن چون رشدشون سریعه. اگه این کارو من نکنم جلوی رشدش رو میگیرم، بازم رشد میکنه، اما چند تا نکته داره. یک، رشدش بی هدف میتونه باشه. رشدش میتونه به گونه‌ای باشه که تبدیل به یک گلی بشه که لزوما زیبا نیست. پس من اگر بدون هدف، بدون پونز، بدون نخ رشد پیدا بکنم، میتونه زیبایی رو نداشته باشه. یعنی من میتونم رشدی رو انجام بدم، زندگی رو گذران بکنم، رشد کردم، جسمم رشد پیدا میکنه و در واقع فرایند طبیعی طبیعت رو طی میکنم، حتی پخته تر، با تجربه تر، داناتر میشم. اما این میتونه لزوما زیبایی ایجاد نکنه، میتونه یک حالت خیلی خاص ایجاد نکنه. در نتیجه من زمانی میتونم بگم که گل من رشد کرده و خوشگل شده و زیبا شده و اون چیزی که من خواستم براش پونز بذارم و نخ بکشم. رشد به هر جهت و بی هدف کنتر از رشد هدفمنده. اینو تو طبیعت ما داریم میبینیم. اینو قبولش دارید یا نداری؟ رشد هدفمند سریعتر از رشد بی هدفه. رشد بی هدف کنتر از رشد هدفمنده. اینو قبولش داری تو طبیعته؟ رشدی که قانون قبلی چی بود؟ رشدی که تو هم با هرس کردن باشه، سرعت رشد سریعتره تا بدون هرس کردن. پس من در قانون قبلی یاد گرفتم هرس بکنم. هرس برای چی میخوام بکنم؟ برای هدفی که دارم. هرس بیهوده انجام نمیدم که. هرس رو در جهت پونزی که گذاشتم و نخی که کشیدم باید انجام بدم. حالا اینجا چند تا مطلب وجود داره. این گل تا یه میزان رشدی، یک پونز و یک نخی براش واجبه تا بستر رشدش مهیا بشه. هرس کردن پیرامون رشد در اون زمینه
لازم و لهجه گرفتی، لازم و واجبه تا به اون چیزی که من میخوام برسه. خب اما آیا میتونم بگم من یک پونز زدم و یک نخ کشیدم که برای تمام عمرش کافیه؟ بهش میرسه پونز و نخ جدید میخواد. پس انسان دائم باید اهداف خوبی داشته باشه، یک برنامه ریزی پیرامون رسیدن به اون هدف داشته باشه. یعنی پونزه اینجا میشه هدف ما انسان ها، نخه میشه برنامه ریزی ما انسان ها. میتونیم که ما یک پونز بزنیم ولی چند تا نخ مختلف بکشیم و به همون پونز برسه. میتونیم این کارو بکنیم؟ نمیتونیم. ولی یک نخه که سریعترین و کمترین میزان نخ مصرف شده و رسیدن به اون پونز صورت گرفته. پس من اگه گلدان گلم رو بخوام یه پونز بزنم به صف، چند تا نخ میتونم بکشم و چند مسیر میتونم ببرمش به یک هدف برسه، اما فقط یکیشه که از همه بهتره. اینجا یه بحث کمالگرایی به وجود میاد. کمالگرایی میتونه آسیبزا باشه، کمال طلبی ولی میتونه خوب باشه. پیرامون این موضوع که من هدفم رو تعیین کردم و یک برنامه جهت رسیدن به اون هدف دارم. اگر در طول رسیدن به هدف به این علم، به این آگاهی، به این تسلط، به این مهارت برسم که من میتونم توی مسیری که دارم میرم یه مقدار تغییر ایجاد بکنم، سرعتم بهتر میشه یا مسیر هموارتر میشه، این کار خوبیه. اگر من در طول رسیدن به هدفم به این مهم برسم که پونز رو جای اشتباهی زدم، خدا کنه قبل از این که به پونز برسید اینو متوجه شید، ولی خیلی وقتا آدم به پونزش میرسه میفهمه پونز رو جای غلطی زده، به هدفش میرسه میفهمه هدف اشتباهی بوده و دیگه رشد کرده تا اینجا و دیگه از اینجا به قبل رو نمیتونه هرس بکنه. چرا؟ چون یه سری چیزا رو هرس کرده برای رسیدن به این. حالا ملموستر صحبت بکنیم. شما اومدی از دوستات زدی، از برنامه گشت و گذارت زدی، از تلویزیون دیدنت زدی، با خانواده بودنت زدی، تمام تمرکز و هم و غمت رو همه اینا رو هرس کردی، همه رو گذاشتی قبولی در کنکور به سلامتی قبول بشی. این هدف توه، این پونز توه و برنامه ریزی که کردی پیرامون رسیدن به این مطالعه روزانه است. برم پیش مدرسان شریف، نه مدرسان شریف ها، پیش مدرسان شریف برم مطالعه بکنم، فکر بکنم، تحقیق بکنم، برنامه‌ریزی بکنم، تفحص بکنم تا چی بشه؟ تا به قبولی کنکور برسم. قبولی کنکور میشه میری دانشگاه، ترم اول ترم دوم اصلا میفهمی این رشته رو علاقه نداری، حالا دیگه هرس کردن سخت میشه اینجا مقدار. ولی هر لحظه که فهمیدی پونز جای غلطیه، وردار بذار جای درست و برنامه جدید بذار. این که بیای ناراحتی بکشی که چرا من پونز جای غلط گذاشتم، برنامه‌ریزی اشتباه کردم، یه کار عبث و بیهوده‌ایه. چرا؟ چون مربوط به گذشته است و تموم شده رفته. ما دیگه تو مسیری که تعیین کردیم رشد کردیم، تو مسیری که تعیین کردیم تلاش کردیم دیگه. حالا الان من فهمیدم اشتباهه، حالا یه مقدار، حالا اگر برنامه بخواد تغییر بکنه پیرامون رسیدن به پونز، باز هزینهش کمتره تا اینکه هی بخوای پونز رو ورداری بذاری جای جدید. چرا؟ هر دفعه پونز رو ورداری اگه نخ بهش وصل باشه بخوای بزنی به یه جای دیگه، میبینی بعضی جاها نخ نمیکشه. یعنی برنامه ریزی قبلی شما نمیتونه تمام اهداف رو تاچ بکنه. اگر اهدافت رو داری به یک مرتبه خیلی تغییر میدی نسبت به هدف قبلیت، باید برنامه‌ریزی جدید داشته باشی. شما با برنامه قبلی نمیتونی به یک مرتبه هدفی که داشتی و تغییر اساسی بدی بگی من به اونم میرسم. پس نخ بیشتر میخواد، یعنی برنامه‌ریزی بیشتر میخواد. پس هرچی پونز نسبت به وضعیت امروز ما دورتر باشه، برنامه‌ریزی چی میشه؟ طولانی تر میشه. زمان رسیدن به هدف چی میشه؟ طولانی تر میشه. قانون زندگی ها. پس من اگر اهداف خیلی بلند بالایی برای خودم دارم که در حال حاضر انقدر رشد کردم و میخوام خیلی رشد بکنم به سقف برسم، پس این یه هدف بلند بالاییه که نخ خیلی طولانی داره و برنامه بسیار بلندی میخواد. یه نکته وجود داره اینجا. کسی تا حالا دیدید پونز رو بزنه به زمین؟
همه پونز رو دوست دارن بزنن به کجا؟ بزنی زمین هوا میره، نمیدونی تا کجا میره. همه دوست دارن پونز رو ببرن بالا. حالا پونز رو میبره بالا، خلاف قانون جاذبه نیست؟ سخت‌تر نیست؟ چرا پس پونز رو میخوام بزنم بره بالا؟ اگه پونز بزنن رو زمین و این نخ بکشن به سمت زمین که خیلی راحت تره که. چرا همه دوست دارن بره بالا؟ بالا خوشگلیش بیشتره. اونایی که پونز و نخ و اینا رو نمیزنن معمولا یه کاری میکنن، گلدون رو کجا میذارن؟ آفرین، گلدون رو میذارن تو ارتفاع. میگه حالا از اون بالا بذارین رشد کنه بیاد پایین. گلدون رو میذاره تو ارتفاع، میگه از اونجا بذار رشد کن بیاد پایین. ولی گلدونه دیگه از اون ارتفاع بالاتر نمیتونه خودش بره. پس من اگر میخوام اهداف خیلی خوبی داشته باشم و بسیار موفق باشم باید علیرغم قانون جاذبه تلاش بکنم و بسیار کار سخته. دائم در پی رشد من دائم یک انرژی ناخودآگاهی به نام قانون جاذبه وجود داره که جلوی رشد منو هر ثانیه و هر لحظه میگیره که بابا این چرا مسیریه، بذار ما بریم پایین. چرا داری کتاب میخونی؟ چرا داری تلاش میکنی؟ ولش کن. چرا داری کار میکنی؟ چرا ریاضت میکشی، قناعت میکنی، سرمایه گذاری میکنی؟ چرا داری تحقیق و تفحص و خودشناسی میکنی؟ این کارا سخته، ولش کن. بذار تو رودخونه زندگی جاری بشی، بذار رشدت رو به پایین باشه. قانون جاذبه قانون زندگیه. هر وقت هدفی برای خودتون میذارید، برنامه‌ای تعیین میکنید، برای همینه که شنبه ها معروف شده. Do it Saturday. شنبه انجامش میدم. نمیگیم همین الان انجامش میدیم. چرا؟ همین لحظه قانون جاذبه‌ای داره جلوی رشد ما رو به سمت بالا رفتن میگیره. و اونجایی که ما دیگه خسته ایم، نمیخوایم دیگه رشد بکنیم، هر آنچه رشد بخوایم بکنیم چی میشه؟ سرازیر میشه به سمت کسانی که میخوان از ما بهره مند شوند. برای همینه که بنده همیشه تاکید میکنم بچه‌ها، من خودم دانشجوام. من خودم جویای دانشم. چرا؟ چون من نمیگم من به اینجا رسیدم حالا دیگه رشد من باید سرپایینی باشه همه بهره مند بشن. من میگم خودم دائم میخوام ز دانش دل پیر برنا بود. دائم میخوام داناتر و آگاهتر بشم، هی بیام بالاتر، هی دانش بیشتر، آگاهی بیشتر، بصیرت بیشتر، جهانبینی بیشتری به دست بیارم. برای همینه که من وقتی از دانشگاه فارغ التحصیل میشم تازه خودم میشم استاد خودم میشم دانشجو خودم. اونی که از دانشگاه فارغ التحصیل میشه یک عمر رو دیگه به استفاده از علمش میذاره، اون یعنی که اونجا بسته شده، حالا رشدش داره رو به پایین میشه دیگه، میگه همینجا بس. اون کسی که دائم قائم به یادگیریه، دائم اهداف بالاتر و بالاتری داره، دائم دوست داره کار بزرگتری بکنه، پس نمیذاره رشدش رو به پایین باشه، رشدش رو به بالاست. پس این عادت این که یه گلدون گل رو بذارید بالا، بذارید از اون بالا رشد بکنه، لزوماً کار قشنگی نیست. اون گلدون گلی که میذارید پایین و اون تلاش میکنه و میاد بالا، قطعاً سخت داره، قطعاً بیشتر طول میکشه، قطعاً هرس کردن بیشتر میخواد. تو اون حالت قبلی هرس کردن کمتر میخواد. دقت کردی؟ یعنی وقتی میذاری تو ارتفاع دیگه میگه بذار همینجا هر جا که بیاد این به سمت قانون جاذبه میاد، خودش نظم پیدا میکنه. چرا؟ چون اونی که اونجا گذاشتی دیگه اون بالاتر از اون نداره که. اون فقط تو هیته خودش میتونه چیکار کنه؟ رشد عمودی داشته باشه به سمت پایین. اون دیگه فقط میخواد همه ازش استفاده کنن. چارچوب خودش نمیتونه یه از چارچوب خودش خارج بشه به کسی منفعت برسونه. وای من، به طبیعت فکر میکنی شاخ در میاری که اینقدر خدا در قالب طبیعت داره انسان رو راهنمایی میکنه. حالا پونز رو گذاشتی، نخ رو گذاشتی، بهش رسیدی، حالا یه پونز جدید، یه نخ جدید. دوباره پونز رو گذاشتی، نخ رو کشیدی، یه مسیر جدید، یه هدف جدید، یه برنامه جدید. اما من یه سوالی دارم از شما. فرض کنید که تو طول زندگیتون شما 10 تا پونز میخواید بذارید و 10 تا مسیر برنامه‌ریزی برای خودتون تعیین کردید. اگه از همین الان کل این اهداف رو بدونید و کل برنامه ها رو بدونید که تک تک بدونید پونزا رو کجا میخواید بذارید، بهتره؟ یا اینکه نه نیاز نیست بدونیم، همین 2 تا پونزی که الان میدونیم و میخوایم بهش برسیم کافیه. من 2 تا هدف دارم،
به این اهداف میخوام برسم و این برنامه‌ریزی رو دارم. حالا اهداف دیگه رو ولش کن، بذار به اینا رسیدم بعداً بهش فکر میکنم. کدومش بهتره؟ آفرین. میدونی چرا دوتا بذاری بعدم به مشکل میخوری؟ ممکنه این مسیر رو رفتی بعد متوجه شدی که این ور مثلا گلدونت، این ور خونت، این ور دیوارت خالی موند. حالا یهو میخوای از اونجا بکشی بیاری اینجا، دیگه سخت میشه. دیگه خیلی سخت میشه، مخصوصا اگه مسیر رو طولانی طی کرده باشی. ولی اگه شما تعیین بکنید که گلدون گل رو اینجا میذارم، کل این دیوار رو از سمت راست میخوام شروع کنم برم طی کنم، خیلی راحت تره. به نظرم که پونزا رو باید بذاریم ولی نخو یکی دوتا باید بکشیم. اگه بخوایم نخ رو همون اندازه پونزا بکشیم گم میشیم لابلای اون اصلا به نظرت کسی این کارو میکنه؟ مثلا الان ما میخوایم این گل رو بستر رشدش رو مهیا کنیم، یه دونه نخ میزنم اینجا، یه دونه پونزم میکشم بهش، برعکس نگفتم؟ بعد میام چیکار میکنم؟ کل این دیوارا رو پونز میزنم نخ میزنم، پونز میزنم نخ میزنم. یکی فردا صبح میاد اینجا میگه چی اینا؟ میگم این مسیر موفقیت اینه. نمیخنده به ما؟ چرا بخنده به ما؟ مگه ما کار بدی کردیم؟ از الان تمام اهدافش رو تعیین کردیم، تمام مسیر برنامه‌ریزیش هم تعیین کردیم، همه چیز از الان مشخصه. بد کاری کردیم؟ چرا میخنده به ما؟ دکتر من فکر کنم به خاطر اینه که خب خیلی قابل پیش بینی نیست آینده به طور 100%. یعنی تا یه جایی میشه این اهداف رو مشخص کرد توی زندگی، ولی واقعا تا یه تایم خاصی تا آینده میشه مشخص کرد، مثلا تا 6 ماه تا یه سال. نمیدونیم حالا بعد از یه سال ممکنه چه اتفاقی دقیقاً بیفته. ببین میشه تعیین کنی. شما میتونی هر کجا که دوست داری پونز بذاری، هر کجا هم دوست داری نخ بکشی. پس اهداف تو به هر تعدادی که دوست داری تا هر کجایی که دوست داری میتونی بذاری. ولی وقتی هدف شما و برنامه شما نسبت به وضعیت موجود خیلی فاصله داره، بیخودیه. آفرین. اصلا شاید این گل توانایی طی کردن این مسیر رو نداشته باشه، اصلا این کار عبث و بیهوده است. پس در حال حاضر برای اینکه من اولین هدف و اولین برنامه ریزیم رو داشته باشم باید وضعیت موجود خودم رو بدونم. من متناسب با شرایط خودم باید هدف و برنامه ریزی بکنم، نه متناسب با شرایط. مثلا بگم سعید مثلا همسن منه، سعید یه همچین هدفی داره، منم باید یه همچین هدفی داشته باشم. نه، هر کی متناسب با شرایط خودش باید اولین هدف و اولین برنامه‌ریزی رو برای خودش بذاره. حالا بر جهت رسیدن به اون هدف و اون برنامه‌ریزی تمام شاخه‌هاش رو رشد بده. شاخه‌هایی که بیخودیه جلوی رسیدن به اون هدف رو میگیره همه رو باید هرس کنه. باید برنامه‌ریزیش انقدر دقیق باشه که مسیرش مشخص شه و اجازه نده هیچ کدوم از ابعاد زندگیش از مسیر خارج بشه. این خیلی حرف سنگینی ها. من وقتی که میگم که میخوام دکترای یک رشته رو بگیرم، پس من قریب به 10 سال تخصصی مطالعه بکنم. من نمیتونم ورزش روزی 6 ساعت انجام بدم، مثلا نمیرسه. کسی که میخواد تخصصی یه علمی رو بخونه و مسلط بشه توی برهه زمانی منطقی، نمیتونه روزی 6 ساعت ورزش بکنه، پس باید هرس بکنه روزی 2 ساعت. نمیتونم حذفش بکنه چون یه شاخش حذف میشه، حیف، زیبایی قبل رو دیگه نداره. نمیتونه برای دوستش روزی 6 ساعت وقت بذاره، نمیتونم دوستش رو کلا حذف بکنه، باید هرس بکنه. اما اون مسیر اصلی کتابخوانی، مطالعه کردن، تنها بودن، تمرکز کردن، 8 ساعت 9 ساعت عمده زندگیش. ولی چقدر قشنگه که ما دائما پونزهایی داشته باشیم قبل از اینکه نصبشون بکنیم، نخهایی داشته باشیم قبل از اینکه وصلشون بکنیم. یعنی چقدر قشنگه یک انسان تو هر برهه‌ای قبل از اینکه بیاد اهداف به شدت والایی رو که فاصله بسیار بزرگی با وضعیت فعلیش دارن رو تعیین بکنه، همه اینا رو کف دستش ببینه، برنامه‌هاشو داشته باشه، برنامه‌ریزی‌ها رو داشته باشه، مسیرها رو ببینه، اهداف رو ببینه، ولی وصل نکنه اینا رو. چون نمیتونه اصلا کار عبث و بیهوده‌ای، خنده‌داره. حالا کسانی که کلاهبردار هستن، آدم دروغگو دنبال آدم طمع‌کاره.
کلمه طمع همیشه گفتیم یه کلمه یه که 3 تا حرف داره، سوراخ‌دار، میتونید بیفتی داخلش، خطرناک. آدم دروغگو میاد آدم طمعکار رو گول میزنه. چیکار میکنه؟ پونس‌هایی بهش نشون میده که بسیار با وضعیت فعلیش فاصله دارن و نخهای کوتاهی رو جهت رسیدن به اون پونز نشون میده. میگه ببین تو الان وضعیتت اینه، تو میتونی برسی به اینجا، برای اینکه برسی به اینجا این هدف اون پونزه است. ببین یه نخ خیلی کوتاه داره، تو این کارو میکنی میرسی به اون. اصلا ببین خلاف طبیعت داره صحبت میکنه. ولی چون من این پونز ها رو دیدم، این نخ ها رو دیدم و اینها رو فاصله زیادی با وضعیت خودم دیدم، یه چیزی در وجودم به وجود اومده به اشتباه، داشتم عربی میکردمش الکی، به اشتباه که من ناامیدم. اون ناامیدی اشتباه منجر به این میشه که من دنبال میونبر باشم. آدم دروغگو میاد آدم طمعکار رو میونبر غلط میذاره جلوش، با نخ کوچیک یه پونز بزرگ بهش نشون میده و اینجاست که انسان اشتباه میکنه. اگر میخواید اهداف بزرگی رو انجام بدید و فاصله وضعیت فعلیتون تا پونزی که تعیین کردید زیاده، چقدر قشنگه که بینش دوباره پونز بذارید. چرا؟ چون نخ آویزون میشه. من اگه از اینجا یه نخ بکشم به اون ور دفتر و یه دونه پونز اونجا بزنم، نخ همینطوری چی میشه؟ یو شکل میشه، چون جاذبه نخو میکشه. یعنی برنامه من احتمال اینکه به ثمر نرسه و در طول انجام برنامه من هی افت پیدا بکنم، انرژیم بیاد پایین، ناامید بشم، فلان بشم، بهمان بشم، خیلی زیاده. عاقلانه چیه؟ وسط اون مسیر طولانی هی بیام پونزهای مختلفی بذارم. ولی دیگه اینجا نیازی نیست من تمام نخها رو بکشم. نخهای من و پونزهای من فرضیه. یعنی من از این درخت، از این گلی که اینجا دارم که خدا رو شکر داره از بین میره، سریع این دوره رو تموم کنیم، این یه دونه گلی که اینجا مونده رو سریع یه نخ میکشم بهش، یه دونه پونزم نزدیک بهش میکشم، ولی تو ذهنم میدونم این که به اینجا رسید از اون ور میخواد بره. حواسم هست اگه به اینجا رسیدم از این ور نمیرم، اگه به اینجا رسیدم از این ور نمیرم، اگه به اینجا رسیدم برعکس نمیام پایین. و این چقدر جالبه، اگه به اولین هدف و اولین برنامه‌ریزی که کردید برسید، بعدش هدف و برنامه‌ای نداشته باشید، چی میشه؟ از همونجا برمیگردی پایین. پس انسان دائم باید تو زندگیش هدف داشته باشه و دائم باید برنامه‌ریزی بکنه. دائم باید مسیری که دوست داره طی بکنه رو ببینه. و چقدر جالبه که ما تمام پونزها رو در حال حاضر نمیدونیم و تمام مسیرهای رسیدن به اهدافمون هم نمیدونیم. پس باید قائم به این باشیم که ما در طول زندگی کردنمون ممکنه با اهداف جدیدتری آشنا بشیم. در طول رشد کردنمون به تبع این که داریم رشد پیدا میکنیم و رشد از درون صورت میگیره نه از بیرون، پیرامون بزرگ شدن و شناخت بهتر خودمون، اهدافمون رو ممکنه تغییر بدیم. پیرامون رسیدن به یک سری از اهداف، مطلوبیت اون اهداف برای ما کم رنگتر میشه. من توی برهه موفقیت مالی مد نظرم بود، بهش رسیدم. الان دیگه دنبال یه پونزی هستم که جنسش مالی نیست، غیر مالیه. اگر من دائم فقط تو پونز مالی بخوام موفق بشم، ممکنه خیلی از چیزهای غیر مالی رو از دست بدم، عمرم عبث و بیهوده تلف بشه. پس من بایستی دائم قائم به این باشم که هر لحظه، هر پونز و هر نخی که کشیدم 100% درست نیست و 100% برای من بهتری نیست. ممکنه با توجه به گذر زمان که خوبه من یه هولی به این ممکنه بدم، بر حسب یادگیری، فکر کردن، مشاوره، آموزش، دنیام رو بزرگ بکنم، بتونم اهداف بیشتر، اهداف زیباتر، اهداف والاتر و برنامه‌ها و مسیرهای جدیدتری رو هم برنامه‌ریزی بکنم و بخوام بهش برسم. ولی در مجموع داشتن پونزهای فرضی و نخهای فرضی یکی از عاملین قشنگتر میشه. چرا؟ یکی از عاملین موفقیت افراد موفقه. یعنی کسانی که کارهای خیلی بزرگ کردن دائم تو پیشفرضشون یه سری اهداف داشتن
ما تو مجموعه آموزشی روز چند وقت یه بار میایم جلسه میذاریم، یک سری پونس هایی رو تعیین میکنیم. میگیم بچه‌ها این پونس هم در نظر بگیرید، ما احتمالاً این کار رو انجام بدیم. ولی تا حالا دیدید نخی براش بکشیم شروع بکنیم؟ نه. میایم نظرسنجی میکنیم، میایم برنامه‌ریزی میکنیم، میایم صحبت میکنیم، میایم فکر میکنیم. چند وقت دیگه میگذره میگیم بچه‌ها این هدف هم بد نیست و برای مجموعه این هدف رو داشته باشیم. با توجه به فیدبک و پشتیبانی این کارم بیایم اضافه بکنیم. ولی باز شروعش نمی‌کنیم. ببین فرضیه. من با توجه به تجربه میگم بد نیست ورزش استخرم در جریان بذارم، ولی سریع پونز و نخ نمیکشم شروع کنم. فرضی دارم تو ذهنم ابتدا باهاش آشنا میشم، برام ملموس بشه، برام قابل درک بشه، یه مقدار بسنجمش، پرسجو بکنم ببینم آیا واقعا پونز من همینه، آیا هدف من همینه، آیا برنامه من همینه. سریع پونز گذاشتن و نخ کشیدن چیه؟ اشتباهه. اگرم خیلی دیر پونز و نخ بکشی چیه؟ بازم اشتباهه. تایم دقیقش چه ساعتیه؟ هر وقت تعیین کردید هدفی رو تعیین کنید 2 ماه و 3 هفته و 4 روز و 8 ساعت و 18 ثانیه بعدش سری باید پونز زده. تایم دقیق تو طبیعت نداره، هر کی باید خودش تعیین کنه. هر کی باید خودش تعیین بکنه. ولی داشتن پونز و داشتن نخ برای همه گلا الزامیه؟ نه. چرا؟ آفرین. تعداد گلایی که خیلی میخوان رشد بکنن و نیازمند پونز و نخ هستن زیاده یا کمه؟ تعداد آدم هایی که در دنیا نامبر وان میشن، نامدار میشن، موفق میشن و بسیار موفقیت های عجیبی رو به دست میارن کمن یا زیادن؟ جالب این دوتا با هم دیگه میخونه. این بر حسب اتفاق یا بر حسب قانون طبیعته؟ این بر حسب انتخاب یا بر حسب اجبار؟ فیلسوف محمد رضا انتخاب یا اجباره؟ جفتش میتونه باشه. ولی من اعتقاد دارم یکی از علتهایی که ما اشرف مخلوقات هستیم این هستش که ما هستیم که تعیین میکنیم نیازمند پونز و نخ جهت رشد خیلی بالا هستیم یا نه. ما مثل موجودات کره زمین نیستیم. مثلا من مثل درخت کاج نیستم که رشدم مشخص در یک مسیر مشخص، هدف مشخص، حالا یکی پیدا بشه ما رو 4 تا عرس بکنه رشد سریعتر، پیدا نشه بازم رشد میکنیم کنتر. اما نخ و پونز سالا به درخت کاج ما ندیدیم کسی بزنه تو طبیعت. چرا؟ سقفمون بسته نیست. آفرین. پس از یک طرفی کسی که کاجه، یه درخت کاج، یا شخصی که داره رشد پیدا میکنه تو چارچوب ذات و تواناییش هم سقف رشدش بسته نیست. ولی بنا به ذات طبیعت و خلقتش نیازمند پونز و نخم نیست. ولی اگر کوچیک باشه گاهن دیده شده که مخصوصا در کریسمس میان نخ و پونز هم وصل میکنن. چرا؟ چون کوچیکه. ولی وقتی خیلی بزرگ میشه دیگه نخ و پونز نمیخواد. پس ای نوجوانان و جوانان سرزمین ما، تا زمانی که نوجوان و جوانید نخ و پونز به کارت میاد. اگه برسی به جایی که دیگه مثل اون درخت کاج خیلی بزرگ بشی، کسی نمیاد برای تو نخ و پونز تعیین بکنه. تو اشرف مخلوقاتی و نیستا یکی بیاد برات نخ و پونز تعیین کنه. تو خودت نخ و پونز خودت رو تعیین کن. تمام این صغر و کبرها رو گفتم به این جملات قشنگ برسم. شما اشرف مخلوقاتی و تا زمانی که نوجوانی خودت باید برای خودت نخ و پونز بکشی و نیستا یکی بیاد برات نخ و پونز بکشه. اگرم به ذات تعیین کردی استعداد و تواناییت رو، اگر به ذات به خودشناسی رجوع کردی که من در همین هیته فقط میخوام رشد کنم و موفق بشم و خدمت رسانی بکنم، رشد تو نامتناهیه.
سقف نداره. رشد تو تا کجاست؟ تا خداست. رشد تو تا خداست. و انسان به عنوان اشرف مخلوقات این تجربه رو میکنه و بنده اعتقاد دارم که تمام موجودات کره زمین همین تجربه رو میکنن، اما نه جسمی، روحی. یه درخت کاج تا یک جایی رشد پیدا میکنه، اما من قائم به این نیستم که تا اینجا فقط رشد کرده. من قائم به اینم که بر حسب 50 سال رشدی که تا به امروز داشته، خدمتی که بر حسب ذات و تواناییش به بشریت داشته، به خدای خودش رسیده. جسمی داری میبینی محدوده، جسمی داری میبینی رشد کرده، جسمی دیگه نمیتونی تو نخ و پونز براش تعیین کنی، نیاز به نخ و پونزت نداره، مسیرشو میدونه، کارشو بلده، هر روزم داره این کارو میکنه، ولی انقدر بزرگ شده و انقدر زیبا شده به خدای خودش رسیده. نمیتونی بگی 50 سال عمر کرده به اینجا رسیده حالا مونده تا به خدا برسه. به خدا رسیدن جسمی نیست. جان سوی دکتر جان، اگه اشتباه نکنم یه درختایی که یه مقدار بزرگ میشن، حالا گلای آپارتمانی نه، درختایی که تو باغ و اینا میرن، بعد از اینکه رشدشون از نظر ظاهری حالا به دید ما متوقف میشه، از ریشه ولی همچنان دارن رشد میکنن. یعنی یه جوری انگار که از درونشون اون رشد تا انتها ادامه داره. آفرین، دقیقاً درسته. یه نکته دیگه هم که وجود داره اینه که من وقتی قائم به این هستم که یک درخت، یه درخت، این دیگه فلسفه زندگی من میشه، این دیگه لزوما شاید درست نباشه. من وقتی قائم به این هستم که یه درخت تا اینجا رشد کرده و این که تا اینجا رشد کرده به خدای خودش رسیده، چند تا نکته رو میخوام عرض بکنم. یکی این که شما تو هر میزان رشدی میتونید به خدای خودتون برسید. بستگی به اینه که تو کدوم سن، تو کدوم شرایط، تو کدوم تایم زندگیت فیکس میشی که دیگه نخ و پونز نمیخوای. دیگه صراط المستقیم شده، راهت معلوم شده، هدفت معلوم شده، هدف از خلقتت معلوم شده، استعداد، تواناییت، همه چیز معلوم شده. اصلا دیگه نخ و پونزت فقط مسیر خداست، هیچ راه دیگه ای نیست. دو، این که من عرض میکنم درخت کاج جسمی به خدا نمیرسه، روحی میرسه، انسان هم جسمی به تاریخی نمیرسه که بگه دیگه از این تاریخ نمیتونم نخ و پونز بزنم. چی میگه این موبایل ساعت هوشمند آقا میخواستیم ما چی کار؟ یه دونه جیبی میذاشید عقربش بچرخه. انسان نمیتونه بگه من شد 90 سالم دیگه نخ و پونز نمیتونم بذارم. محدودیت نداره زمانی، ولی محدودیت ذهنی خود انسان برای خودش میتونه بذاره. یعنی چی؟ یعنی من تا به الان پیشرفت کردم، زندگی کردم، بگم دیگه دیر شد. بله، خودت چون اشرف مخلوقاتی در این حوزه جبرت نیست، اختیارته، خودت میتونی خودت رو محدود بکنی. یعنی اگر از وضعیت امروزت ناراضی هستی و نالانی و این رو دائم به محیط نسبت میدی، در کنار تو درختانی هستند که در همین محیط، در همین خاک، در همین آب و هوا، در همین سرزمین دارن رشد پیدا میکنن. این انتخاب شماست به عنوان اشرف مخلوقات که میخوای مثل اون درخته باشی که بیشتری رشد بکنی، یا میخوای مثل اون گونه ای از اون درخت باشی تو پارک چیتگر که خوش شده و از بین رفته دیگه رشد نمیکنه. این انتخاب شماست، ولی جبر زندگی بر همه ما حاکمه. همونطوری که من میتونم الان این برگ رو بگیرم و بکشم و از بین ببرم، کسی دیگری هم میتونه این برگ من رو بکشه و از بین ببره. اتفاقات زندگی بر جبر زندگی بر من. چرا؟ قشنگی زندگی من اینجاست، من جزئی از این کلم، من اشرف مخلوقاتم، اما به این معنا نیستش که من جبر ندارم. جبر بر من هم حاکمه، جبر بر من هم حاکمه. اما اگر مثل تمام موجودات کره زمین ذات خودم رو پیدا کنم و مسیر خودم رو پیدا بکنم، هر روز زندگیمو لذت میبرم. من وقتی که هدفم رو، تارگتم رو،
خداشناسیم رو، ذاتم رو، استعدادم رو شناسایی کردم، حالا جالبه به یک جایی میرسم که میفهمم تنهایی نیستم و من عضوی از این عالمم. یه درخت نمیتونه اکسیژن تولید بکنه، دی اکسید کربن بگیره و این کار رو انجام بده. همه درخت‌ها میتونن این کار رو بکنن. پس من نقشم رو به عنوان یک انسان برای تمام انسان‌ها انجام میدم و این چرخه همه انسان هاست که در جهت صراط المستقیم دارن رشد پیدا میکنن و خدمت به خداشون میکنن. پس دیگه منیتی وجود نداره. ما انسان ها در کنار هم هستیم. پس جسم بردیا نقش خودش رو ایفا میکنه، سعید، محمد، امیر حسین، فرشاد، یعقوب کجا بود؟ هر کی کار خودش رو انجام میده و این اثری که رو هم دیگه داریم میذاریم این انسان رو باعث رشدش میشه. مثل تمام مخلوقات زیبای پروردگار میشیم، مثل تمام موجودات، مثل تمام گیاها، مثل تمام حیوانات، جهندگان، خورندگان، همشون، آبزیان، همه داریم رشد پیدا میکنیم، همه داریم بزرگ میشیم، همه داریم خدمت خدا میکنیم، همه داریم به هم خدمت میکنیم و همین که به هم دیگه خدمت میکنیم تو مسیر و ذات و استعدادمون داریم عشق میکنیم، لذت میبریم و کیف میکنیم. درسته؟ دیگه چه نکته‌ای وجود داره؟ راجع به جبر، اینکه شما میگید همون حالا برگه کنده میشه و این وقتی به دفعات تکرار میشه، چجوری میتونیم ناامید نشیم از رسیدن به اون مسیر اصلی، اصلا از رفتن تو اون مسیر موندنه؟ این خیلی مهمه دیگه، یعنی تاباوری بتونیم داشته باشیم. ما یه فصلی رو منباب موضوع جبر روزگار داریم. خب به این موضوع اساسی میپردازیم، کمان که در گذشته هم به نخ و پونز اشاره کرده بودیم اما نه اینقدر اساسی. اما انتهای این بحث یه فصلی باز داریم به نام فصل پذیرش که من هنوز جرأتش رو نکردم در جمع این فصل رو آموزش بدم و فکر میکنم که این ویدئوی پذیرش رو منو باید تنها بذارید تا بتونم بگم. یک مقدار شاید ناراحت کننده باشه چون حقیقت‌های زندگیه. در نتیجه فصل جبر رو خواهیم داشت و فصل پذیرش رو که مرگ هستش رو هم خواهیم داشت و وقتی ما به اون مرحله برسیم دیگه جبری که ناشی از یک آسیب کوچیک باشه رو به راحتی میپذیریم، چون که اونجا به چیزهای والاتر و بالاتری میرسیم و دیگه از این چیزها نمیترسیم و این چیزها هم دیگه ناراحتمون نمیکنه. من وقتی که عاشق هستم، پیرامون استعداد و ذات و تواناییم خدمتی رو دارم ارائه میکنم، هر اتفاقی برام بیفته اون خدمت رو ارائه میکنم. حالا اگر کمتر، اگر ضعیفتر، اگر نسبت به گذشته بدتر، اگر بیکیفیت‌تر، ایرادی نداره. من بهترین خودم هستم. باز دکتر جان، در قسمتی که گفتید که پونزا رو کف دستمون نگه داریم و نصب نکنیم، سوالم این بود که اثر بیرونیش هم، یعنی شما منظورتون در مورد اثر بیرونیش بود، این که اهداف اون رو نمایان بکنیم حالا برای اطرافیان، این یک، و حتی شاید ممکنه توی ذهن خودمونم این نصب کردن پونزا و نشون دادن اهداف اون هی به خودمون باعث بشه که اون تعدد اهداف اون باعث بشه که سردرگم بشیم و راه حلش، چیزی که من از صحبت‌های شما برداشتم و چیزی که به ذهنم رسید، می‌خواستم اینم درسته یا نه، میتونه نوشتن باشه. یعنی اون مثالی که شما زدید پونزامون رو کف دستمون نگه داریم، این کف دست نگه داشتن اینه که اهدافمون رو بنویسیم فقط روی کاغذ و ذهنمون رو خالی بکنیم، متمرکز باشیم رو اون اهدافی که نزدیک‌تر هم به ما. و بی هدفی بدتر از هدف، بی هدفی خیلی بدتر از هدف نداشتنه. جفتش یکی نیست؟ ما اگر یه هدفی داشته باشیم، یه پونز و یه نخ داشته باشیم، خیلی وضعیتمون بهتره تا اینکه هیچ هدف و نخی نداشته باشیم. میدونی باز چرا؟ چون بالاخره توی مسیر داری پیشرفت میکنی. یعنی اینکه شما یه عالمه پونز داری، یه عالمه نخ داری، مینویسی، یکیشو انتخاب کن و تو اون مسیر برو. حالا در طول گذر زمان ممکنه متوجه شی اشتباه بوده، ولی بهتر از اینه که هی بشینی ببینی کدومش اینا بهتره. پس بی پونزی از اینکه یه مسیری پونزی باشه، یه هدفی باشه، خیلی بدتره. خیلی بدتره. مطلب بعدی اینه که پونز و نخ رو
باید متناسب با شرایط حالتون انتخاب بکنید و فقط خودتون میتونید انتخاب بکنید. ولی کسانی که شما رو دوست دارن میشناسن خیلی میتونه کمکتون کنه. یعنی من میگم آقا من این پونز و نخو میخوام، مادرم میگه نه این به درد تو نمیخوره. من باید نسبت به این حرف آگاه باشم و دقت بکنم. اینجا لجبازی یعنی مسیر عمر و گذران زندگی، هزینه بالا داشتن. وقتی کسی من رو میشناسه و یک حرفی میزنه، وضعیت موجود خودم شاید بهتر از خود من داره میبینه. پس این نخ و این پونز وقتی میگه درست نیست، بپذیرید، فکر بکنید، تعمق کنید، تفکر کنید، مشورت کنید و با دیده تردید دیگه اون راه رو نگاه کنید. چون وضعیت موجود تو هدف که داری، برنامه‌ای که داری، مسیری که میخوای بری خیلی موثره. خب این که کدومش هم میخوای بذاری باز متناسب با شناخت و شرایط خودته و این که متناسب با ذاتت باید اهداف و برنامه‌های کوچیک کوچیک داشته باشی و این که به خودت جایزه بدی. عزت نفستون رو قوی کنید. به تارگتی رسیدید، به هدفی رسیدید، برنامه‌ای رو طی کردید، منظم و استوار بودید، برای خودتون جایزه بخرید. برای خودتون ارزش قائل بشید. خودتون رو مهمون بکنید. برای خودتون جایزه بخرید. برای خودتون صدآفرین بنویسید. چقدر قشنگ بود کارتای صدآفرین. الان دیگه مثبت آ شده. آ3+ بهت میدن. صدآفرین بهمون میدادن، یه کارت کوچیک میدادن، ما کیف میکردیم. الان موبایل اپل 18 هم که براش میگیری که هنوز نیومده باز راضی نمیشه. ببین ما اون موقع باید که کاغذ که استادمون معلممون نوشت یه مهر میزد، یه امضای فاقد اعتبار میزد، ما کیف میکردیم. من همه این صدآفرینا رو دارم چون کلا 2-3 تا بیشتر نگرفتم. ما بقیش صدآفرین نبود. صدآفرینامون مثل این که در دوران فارغ التحصیلیمون ایجاد داره میشه. و اینکه چقدر خوب آدم به خودش صدآفرین بده و اینکه وقتی فهمیدید که اون مسیر، اون پونز، اون هدف درسته، هی برای خودتون جایزه بگیرید و خودتون رو تو اون زمینه هی با امکانات بیشتری ایجاد بکنید و اون مسیر رو محکمتر و استوارتر طی کنید، با انگیزه تر و بهتر طی کنید. هرچی شما میرید تو این قوانین طبیعت میگذریم، میریم گریز میزنیم، میریم تلاش میکنیم دنیا رو بشناسیم، خودمون رو بشناسیم، زندگیمون رو بشناسیم، هی میرسیم به خودشناسی. هرچی هم تو این خودشناسی غرق بشید میرسید به خداشناسی. خب من اگر سوالی فرمایشی ندارید از شما بزرگواران میخوام جمع‌بندی داشته باشم، عرایضم رو کوتاه بکنم و از تمام کسانی که افتخار داشتیم این ویدیو رو دیدند و ملاحظه میکنم و ما رو سابسکرایب فرمودند سپاسگزاری بکنم و از لایک ها و کامنت هاشون تشکر ویژه بکنم. تمام کامنت های شما نازنینان رو پیرامون ویدیوهای قبلی دیدم، لذت بردم، کیف کردم، افتخارم هستید و از کامنت های زیباتون لذت میبریم و کیف میکنیم. از اینکه ما رو به دیگران معرفی میکنید افتخار میکنیم، از اینکه این هدایای بسیار زیبا، این ویدیوهای آموزشی بسیار زیبا در باب طبیعت رو برای دوستانتون ارسال میکنید تا راهگشای نگاه زیباشون در زندگی باشه، کمک حالشون تو زندگی باشه. خوشحالمون میکنید. همیشه همه جوره روی ما حساب کنید. پونز داشتن، هدف داشتن، نخ داشتن، برنامه ریزی داشتن، کسانی که میشناسنتون، کسانی که دوستتون دارن، کسانی که 4 تا پیرن و پونز و نخ بیشتر پاره کردن، کسانی که همون مسیری که میخواید برید رو رفتن، پونزهای به کرات، به تعداد، نخها رو پاره کردن و نخهای جدید کشیدن و باز هم این مسیر رو رفتند. استفاده کنید، مسیر راحت تر میشه، مسیر سریعتر میشه، چون چند تا هدف، چند تا برنامه جهت رسیدن بهش داشتیم. یکی از اون برنامه ها از همشون بهتر بود. در عین حال مواظب طمعکاران، دندانشو بکش بنداز دور، خدایی نکرده دروغگویان، شالاتان ها، کلاهبردارها. ما نه پیجی داریم اینجا، یه تریبون خوبی هم شدین اعلام، نه پیج دیگری داریم، نه به کسی پیام میدیم، نه کسی درخواست کار به کار میکنیم،
نه در بازار جهانی فعالیت میکنیم، نه کردیم، نه خواهیم کرد، نه کارهای عجیب غریب میکنیم، هیچی، فقط پشتیبانی سایت مجموعه آموزشی روز. و سلام، نامه تمام براتون. بهترین ها رو آرزو میکنم، همیشه خوشحال و شاد و خندان باشید، زیر سایه پروردگار مهربان بهترین پونزها، بهترین نخها نصیبتون بشه. طی بکنید، در زمان منطقی شکرگزار باشید. با خدا باشید و پادشاهی کنید عزیزم.